بر مزار شاهنشاه بابری خلد آشیانی. بیا که سازی فرنگ از نوا برافتاده است، بیا که سازی فرنگ از نوا برافتاده است. درونی پرده او نغمه نیست فریاد است. زمان کهنه بتان را هزار بار آراست، من از حرم نگذشتم که پخته بنیاد است. درفش ملت عثمانیان دوباره بلند، چی گویمت که به تیموریان چی افتاده است؟ خوشا نصیب که خاک تو آرمید اینجا، که این زمین ز طلسمی فرنگ آزاد است. هزار مرتبه کابل نکوتر از دهلی است، که آن عجوزه عروسی هزار داماد است. درون دیده نگه دارم اشک خونین را، که من فقیرم و این دولتی خدا داد است. اگرچه پیر حرم ورد لا اله دارد، کجا نگاه که برنده تر ز پولاد است.